درود و وقت بخیر بر راهبرد مامن حسینا قریشی خوش آمدید. پنجشیر، مقاومت، شکنجه و کشتار این روزها سرخط رسانه ها شده است. سرخطی که درد را فریاد و مادرانی را سوگوار ساخته است. طالبان میگویند بغاوتگران باید کشته شوند، اما مقاومتگران میگویند ما همچنان استوار برای آزادی مبارزه خواهیم کرد. اما چند پرسش: جنگ جاری در پنجشیر بر سر چیست؟ جنگجویان طالب در پنجشیر از کجا آمدند؟ کشتار اخیر اسیران مقاومت از سوی طالبان به ما چی گفت؟ و در نهایت سرنوشت مقاومت به کجا خواهد کشید؟ برای بحث روی این موضوعات آقای عبدالحمید خراسانی، عامل امنیت پیشین طالبان در پنجشیر، و آقای شفق سیاهپوش، فعال مدنی ضد طالبان را با خود داریم. مهمانان گرامی خوش آمدید. آقای خراسانی، بحث با شما آغاز میکنیم. بر ما بگویید که همین اکنون در پنجشیر چی جریان دارم؟ بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام خدمت شما همکاران و آقای شفق سیاهپوش. فعلا در پنجشیر وضعیت نرمال است و در مناطقی که عملیات تصفیه‌ای ضرورت است در اون قسمت ها عملیات تصفیه‌ای آغاز شده. نگرانی وجود ندارد که مردم قابل تشویش برشان موجود. جهان سپاس. آقای سیاهپوش، شما چقدر با سخنان آقای خراسانی موافق هستین؟ اینا میگن که در پنجشیر وضعیت نرمال است و جای نگرانی هم نیست. به نام خداوند جان خرد، درود دارم حضور شما و مهمان شما. خدمت شما عرض کنم که نگرانی وجود دارد، بسیار زیاد وجود دارد. خب طبیعتا ما البته این را میخوام بگویم که ما به عنوان نماینده مقاومت یا مثلا یکی از مسئولین مقاومت اینجا صحبت نمیکنم سوی برداشت نشه، اما آنچه که ما از پنجشیر خبر داریم بسیار وضعیت متشنج است. فکر کنم دیروز و پریروز هم 4 نفر دیگر در دره پنجشیر که ما اطلاع گرفتم و تماس گرفتم و من لستشان هم خواندم، 4 نفر آدم ملکی را به اتهام اینکه ما گویا همراه نیروهای مقاومت بودن گرفتن و از خانه‌هایشون بردن و کشتن. فعلا یک نوع وحشت حاکم است. همین. جهان سپاس. خب فکر میکنین که طالبان در برابر مقاومتگران پیروز میشن؟ واقعیتش چیست که فعلا در افغانستان تنها جریان مقاومت چیز نیست، ساده نیست. یعنی جریان های دیگه هم هستن، جبهه وطن است، جبهه آزادگان است، جبهه آزادی است و مشخصا بحث کنه جنگ افغانستان از سال 88 که کمیسیون نام افغانستان و خراسان تغییر داد به افغانستان، مشکل قومی وجود داره و طالبان رویکرد قومی دارن. روز به روز سری روان حادتر خواهد شد. چی فکر میکنین که پیروزی طالبان در برابر مقاومتگران آیا ممکن است یا نه؟ پیروزی طالبان در برابر ایستادگی اقوام به ویژه اقوام تاجیک و هزاره و ازبک، همونطوری که عبدالرحمن خان شکست داد، همونطوری که نادر جلاد شکست داد، با رویکردی که پیشی گرفتن قابل پیش بینی است. راه جز شکست نخواهد. جهان سپاس. آقای خراسانی، شما حرفای آقای سیاهپوش را شنیدین. اونا میگن که وضعیت در پنجشیر خیلی هم خراب است. 4 نفر ملکی کشته شدن به اتهامی که گفتن اینا با مقاومت همکاری دارن. پس این همه چی از شما میگین همه چیز امن است، ولی امروز ما میشنویم که از آقای سیاهپوش که اشخاص ملکی هم از بین میرن و اینا میگن که طالبان به هیچ وجه نمیتونن در مقابل مقاومتگران پیروز شوند. این تاریخ نشان داده. نظر شما در این مورد چیست؟ خب با احترام به آقای شفق سیاهپوش، البته گفتم میتونیم آقای شفق سیاهپوش بنا به اطلاعات نادرستی که برشان ارسال میشه حرف سخنشان است. ما فعلا خود ما در کابل هستیم با تعداد مجاهدین خود، ولی تعداد مجاهدین بیشتر ما در ولایت پنجشیر است. ما یک هماهنگی درستی با برادران دیگر سایر مجاهدین داریم
هر لحظه و هر دقیقه ما از مناطق مختلف ما اطلاعات میگیریم و به شما یادداشت‌هایی از طوری که ما تذکر داریم قبلا برای شما از دروازه ورودی دالانسنگ الا پریان پنشیر در شهرها، قصبات، مناطق، ولسوالی‌ها، خلیجات هیچ گپ و حرف سخنی نیست. شما می توانید که یک تیم تحقیقاتی یا یکی از دوستا یک سفری داشته باشند با ولایت پنشیر و جز مخفیگاه ها و اماکنی که امو باقیا امو کسانی که در نظر ما بغاوتگران در برابر یک نظام اسلامی هستند، بالای از اونها عملیات تصفیه بدون شک جریان دارد و مجاهدین بدان بالا از اونها هستند. با گفته میتونیم که تعداد 70-80% امی باقیا انشاءالله که ختم شده. یک تعدادی که تیم امو حسیب و امثال هم هست یا باقی مانده. مقایسه نظام امارت اسلامی با نظام عبدالرحمن خان امثال هم یک عمل و حرف یک سنجش نادرستی است. یگانه ویژگی که در نظام امارت اسلامی است الحمدلله تعصبات قومی، دامن زدن و اختلافات سمتی چیزا نیست. الحمدلله که آقای خراسانی شما گفتین که معلوماتی که آقای سیاپوش به دست آوردن معلومات اشتباه است و بر شما معلومات دقیق میرسه. آیا شما بر شما این معلومات رسیده بود که فرماندهان طالبان اسیران جنگی را در پنجشیر تیرباران کردند؟ خب این یک حرف و سخنی است که ببینید ماها در طول یک سال شد که برای نیم قوم و وطندارای گمراه ما برشان گفتیم که شما بغاوت نکنید در برابر نظام اسلامی و تا و این دم هم چند روز پیش هم نظام امارت اسلامی، بزرگان امارت اسلامی مصلحت کردن، ترحم کردن بر از اینها و شخصا ما خود ما. خب آیا این کارشان درست بود؟ این کارشان از نگاه اسلام درست بود که اسیران تیرباران کردن؟ حکم الله است، حکم پروردگار عالم است که هر کسی که در برابر نظام اسلامی بغاوت و سرکشی کند و اون هم به دستور یهود و نصارا. این حکم خب این در اسلام هم است که زمانی که یک کس اسیر میشه و یا زخمی میشه او نباید شکنجه شوه و نباید کشته شوه، ولی ما دیدیم که در ویدیوهایی که منتشر شدن دستای اونا را بسته کردن و تیرباران کردن. خب فکر میکنین هنوز هم اصول اسلامی را واقعا اینا رعایت کردن؟ بدون شک اصول اسلام و شریعت اسلام مراعات میشه و تطبیق میشه، ولی تعداد زیادی از اینها بارها گرفتار شدن، به ضمانت لیسفیدا و علما رها شدن، ولی باز هم اینها در صفحه جبهات نظامی در برابر نظام اسلامی باز رفتن در جنگیدن. بدون شک آیاتی از کلام الله مجید از وقاتلوهم حتی لا تکون فتنه و یکون دین کله لله. هیچ کسی دلیل جهان سپاس. آقای سیاپور، شما شنیدین که آقای خراسانی میگویند که این یک کار اسلامی است از نگاه اسلام، یعنی جایز بوده که طالبان رفتن و اسیران تیرباران کردن. نظر شما در این مورد چیست؟ و همچنان مقاومتگران آقای خراسانی بغاوتگران میخوانن، در این مورد چی میگین شما؟ من خدمتتان عرض کنم که در من فکر نکنم که آقای خراسانی میفهمه که من آدمی که نوشتش تا شفق سیاپوش حافظ قرآن هم بوده. من فکر نمی کنم که در صدر اسلام حضرت عمر یا پیامبر خدا یا ابوبکر صدیق حداقل در دو دوره بسیار کشورگشایی حضرت عمر و در دوران تشنج خلیفه چهارم که شروع اقتدار، مخصوصا حضرت علی یا حضرت عمر، چون دوره حضرت ابوبکر دوره ثباتی بود، اسیر کشته باشند. در صدر اسلام نه در جنگ خندق، نه در جنگ بدر، نه در جنگ احد این اتفاق نیفتاد. در زمان اتفاق خوارج هم که یک گروه برخواستن بر حضرت علی و معاویه شوریدن و گفتن که لا اله الا الله، ما دو طرف قبول نداریم چون شما هر دو طرف با قدرت می جنگی، برای روایت صلاح خوارج. در اون زمان هم این اتفاق نیفتاد که اینا را هم اگر به کسش بارا تسلیم شود باز اینا را بگیرن بکشن. ما چنین چیز حداقل تا جایی که من میفهمم این اتفاق نیفتاد. در بحث دوم اشاره‌ای که به آقای خراسانی کردن، آقای خراسانی الحمدلله خوب صحیح میفهمن، تاریخ خراسان هم میفهمن، خوب خواندن و میفهمن که حکومت عبدالرحمن خان
در اینا بسیار زیاد همی واجه بغاوت در زمان رحمان خان هستند علیه هزارهات شوریدن و بی‌عدالتی و ستمی که علیهشان میشد اولین بار در اونجا طلوع کرد این واژه است و عدالت طلبا را در اونجا گردن زدن. بنابراین آنچه که در افغانستان متاسفانه جریان داره یک جنگ کاملا قومی. حالا اگر دوستا بخواین بگوین که در آقای سیاپوش، از شما میخوایم بپرسم که شما همیشه میگین که جنگ افغانستان یک جنگ قومی است. چرا؟ مصداق‌های ژنوساید، مصداق‌های نسل‌کشی و جنگ قومی مشخص است. شما بسیار روشن براتون بگویم وقتی یک قومی حاکم میشن و شروع میکنن به یک اسیمیلیت کردن و یک دست کردن، اولین کاری که میکنن زبان شهروندان بومی همون کشور از حذف میکنن. شما میبینید که طالبان افغان این کار کردن. شما میبینید که طالبان افغان یا همون پشتون که در رأس تصمیم گیرنده هایشان هستند از لوحه ها واژگان فارسی را حذف کردند. شما میبینید که تنها با مجسمه و هیکل میدان بردن مزاری حمله میشه یا مثلا لوحه دانشگاه استاد ربانی خراب میشه و بارها و بارها و بارها و بارها به قبر احمدشاه مسعود به عنوان یک مجاهد مسلمان، یک مبارز مسلمان توهین میشه، اهانت میشه. آقای خراسانی حتما فیلمایش دیدن که حتی چند وقت پیش کوچیا کودکای خود بردن سر و قبر. ولی در همزمان ما میبینیم که کسی به منار گل محمد مومن، به قبر نادر غدار، به نمادهای عبدالرحمن خان، به مثلا به امان الله خانی که قرآن به لغت زد که شما امان الله خان مقایسه کنین جایگاهش با احمدشاه مسعود از نظر فقه اسلامی و دستورات اسلامی، امان الله خان کسی است که قرآن به لغت زد و پهمون پایین انداخت. ولی هیچ کدام از این کارهایی که سر قبر احمدشاه مسعود یا استاد برهان الدین ربانی میشه و همینطور مسائل دیگه، غصب، مثلا تجاوز، اهانت، زورگویی، هیچ کدامش به طرف مقابل رخ نمیده. اگر ما آقای خراسانی هم میگه خدا رو در نظر بگیریم و ما خودشان هم میدونن که با هیچ کدام از این گروهایی که امروز رفتن در گوشه ششتن ما رابطه ندارم، ولی اگر بگوییم که بسم الله الرحمن الرحیم فمن یعمل مثقال ذره آیا در برابر کلام خدا آقای خراسانی خیر هر کدام دیگه از یا میتونن بگن هیچ مثقال ذره در پنجشیر جابجا نشده و تا یک سال گذشته هیچ حقی ناحق نشده؟ من فکر نکنم چنین چیزی گفته بتونه. جهان سپاس. آقای خراسانی، شما حرفای آقای سیاپوش را شنیدین. خب اینا میگن که جنگ افغانستان یک جنگ قومی است و طالبان هم یک سیاست تک قومی را پیش میبرند. در این مورد شما چی گفتنی دارین؟ آیا به نظر شما هم این طور است؟ متاسفانه باید بگوییم که آقای شفق سیاپوش قضاوت غیر عادلانه میکنه. جنگ قومی وقتی بود در زمان نظام حکومت کفری آقای غنی، در اون وقت استبداد قومی بود، حزب هویتی بود که به زبان مردم، به قوم مردم، ولی تمام اقوام توهین صورت میگیره، نسل کشی بود و درباره تلفات البته و قتل و قتال و کشتار مردم باید از بگوییم که در 20 سال نظام گذشته همین حاکمان مفسد نظام که در رأسش آقای غنی و امرالله و کرزی بود و در رأس نیروهای امنیتی بیشترش اینمی وطندارای خود ما بودن به شمول امرالله، اینها 20 سال نسل کشی کردن. ما آدمی هستیم که آقای شفق سیاپوش هم بیشتر از یک دیگر آشنایی داره، میشناسن که ما آدم چاپالوس متملق نیستم، حقایق آنچه که باشه اظهار میکنیم. 20 سال اینمی امرالله و امثال هم غلامان و بردگان دیگر بودن که مردم جنوب پشتون بمبارد کردن، نسل کشی کردن، خانه هایشان، مدارسشان، مساجدشان، شفاخانه ها را همه گیره. اینها شما در از جنگ پنجشیر از سقوط تا به این دم اگر حساب کنید 100 نفر قربانی نشده. 100 نفر، این صادقانه میگیم، ما آدمی نیستیم که حقایق کتمان کنم. 100 نفر هم کشته نشده. ولی آقای خراسانی، کشتاری که در 20 سال قبل صورت گرفت، فکر نمی‌کنین که مردم افغانستان هم زیادتر اعضای خانواده خود در حملات تروریستی طالبان از دست دادن؟ خب در حملات که صورت گرفته تنها اینجا مجاهدین امارت اسلامی اهداف نظامی را مورد هدف قرار می‌دادند. در اینجا شبکه‌های داعش و امثال ولی مردم بیگناه افغانستان کشته می‌شدند.
خب ما بدون شک گفتم میتونیم و همگی را آگاهی داره هموطنان عزیز ما که ما تذکر دارم که تنها مجاهدین امارت اسلامی عملیات استشهادیشان بالای مراکز نظامی و مراکز خارجی ها بوده. در اینجا داعش همیشه شما میبینید که در مساجد، در مدارس، در مکاتب، در شهر عام بالای مردم اینها عملات انتحاری خود انجام میدن، اینها مردم به قتل قتال میرسونن، مربوط به مجاهدین امارت اسلامی نیست. و همینطور طالبان حتی بالای هتل هم حملات تروریستی خود انجام دادن. گزارش‌های خیلی زیاد وجود داره. شما دیدین که در هتل‌هایی که در درش بچی و امثال هم صورت گرفت از طرف گروه داعش بود، از طرف مجاهدین امارت اسلامی نبودند. و تذکر میتیم باز هم که مقایسه دوران نادر قدار و امان الله خان که تمام سران مجاهدین امارت اسلامی، رهبری امارت اسلامی امان الله را یک شخص مرتد میدانند، بدون شک که او دشمن اسلام بود و کسی بود که ترویج فحشا و بی‌حیایی و بی‌حجابی را اونها ترویج دادند و اونها و کسایی که البته ببخشید وضاحت بدیم، کسانی که به احترامی در سر برای احمد شاه مسعود کرده، شما را یقین داشته باشید که ما تقریبا یک ماه پیش با مولوی صاحب امان‌الدین منصور و منان قلدروی هوایی یک صحبت و نشستی داشتیم. اونها گفتند که در حضور داشت ما و مولوی صاحب یعقوب وزیر دفاع امارت اسلامی، شیخ صاحب امیرالمومنین حفظه الله دستور دادن کسایی که اطاعت کردن اونها بندی شوند. و عملکرد یک چند فرد جاهل و نادان و این معنی نیست که او نمایندگی از رهبری امارت اسلامی کند. همین حالا شما میتونید پرسان کنید، مثلا ببخشید که از والی صاحب ولایت پنجشیر 100 میلیون تقریبا همین رقم به نام الله که ما داریم، شیخ صاحب امیرالمومنین تخصیص دادن برای مقبره عامر صاحب که اونجا یک مدرسه جور شد. تشکر. میخوایم کوتاه ازتون بپرسم که شما همیشه مثلا حالا از حکومت قبلی یاد کردین و به حیث یک حکومت ظالم و استبدادی از او یاد کردین، اما سوال من اینجاست که خب فکر نمیکنین که حکومت طالبان هم حکومت استبدادی است، طوری که بعضی از مردم افغانستان هم این طور میگن به خاطر که انتخابات برگزار نشده، درست؟ و پس مردم، آیا مردم طالبان انتخاب کردن؟ آیا مردم حکومت طالبان را انتخاب کردن؟ پس اگر انتخاب نکردن این حکومت استبدادی نشد به نظر شما؟ نه خیر، اینجا نظام اسلامی حاکم است، اشغال بود که شورما استقلالیت نداشت، مجاهدین جهاد کردن، استقلالیت کامل به دست آوردن و این وعده رب العزت است فضل الله مجاهدین علی القائلین. این نمیشه که ما نظام دموکراسی که بر ضد اسلام است ما بیاییم باز خواهشات مردمی که خواهشات نفسانی از اونها را قبول کنیم و ایجاد کنیم که اما قانون نظام دموکراسی و فحشا و بی‌حیایی را ما حاکم بسازیم. تشکر بسیار زیاد. از شما میخوایم بپرسم که شما حرفای آقای خراسانی را شنیدین. آقای خراسانی میگویند که حکومت طالبان یک حکومت استبدادی و ظالم نیست. به نظر شما آیا واقعا طالبان مشروعیت داره؟ حکومت طالبان مشروعیت داره حالا در افغانستان؟ ما با آقای خراسانی میخوایم بگم آقای خراسانی هم تو میدانی، هم من میدانم، هم خدای بالای سر ما میدانه. حکومت اشرف غنی حکومت استبدادی بود، غیر مشروع بود، غیر دموکراتیک بود، قومگرا بود. همون حکومت نامشروع و همین طالب نامشروع که در چهارراه زنبق آمد مردم انتحاری کرد، 450 نفر به حساب ما و شما شهید شد، کودکا تکه تکه شدن و ما خود شما آقای خراسانی رفتیم 13 روز تظاهرات کردیم. که منفجر که انتحاری کرد؟ طالبا به گردن گرفتن. بنابراین یک 20 سال انتحاری یک قوم که فرزندانشان، یعنی خود آقای خراسانی میدانه که بگذار آقای خراسانی برات روشن بگویم که خودت میدانی، خودت یادم است که کتابای زندگی نامای مثلا قذافی را میخواندی، یادم است که سر چی هم بحث کرده بودیم با شما، سر صدام حسین و نه حکومتش دوره صدر اسلام و اینا. خوب صحیح میفهمه آقای خراسانی. بنابراین یک دوره طولانی ما و شما در صف علیه رژیم بودیم. خب این که بعداً جدا شدی اگه پیداست. اما آقای خراسانی یادت باشه طی 20 سال فرزند پنجشیر انتحاری نکرده، خودت نفر امنیت بودی سالا. طی 20 سال فرزند پنجشیر در دلش انتحاری نبسته، زیر چادری یکی از سران پشتون انتحاری نکرده. هیچ حمله وجاهت قانونی نداشت که بیاین مردم پنجشیر را بزنن. اگر همین مسئله به گفتگو میشد بهتر بود. حالی هم که پنجشیر حمله میکنن، شما باور کنید طی 20 سال جزی که
مثل خود آقای خراسانی که در ابتدا با حکومت همکاری داشتن، با حکومت کرزی، مثل خود از این هزاران فرزند پنجشیری رفیقای خودش برای دفاع از ناموس و عزت این مردم جنوبی و مردم پشتون رفتن استاد شدن، جانهای شیرینشان دادن. کدام پنجشیری رفته یا کدام اندرابی، کدام تخاری، کدام بلخی رفته خودش در یکی از سران پشتون مثلا انتحاری کنه که باز اون منطقهش یا قومش یا خانوادهش مستحق این همه ظلم و استبداد باشه. بنابراین نمیشه که ما 20 سال وحشت، انتحاری، سربوری. شما آقای خراسانی یادت است تظاهرات تبسم، سر تبسم 8 ساله را نبریدن، همین طالبا با گردن نگرفتن، سر همون جنرال دگروال اندرابی را نبریدن، از دوستای ما و شما نبود. بنابراین من میگم نظر من ایست که من بازم تاکید میکنم تا زمانی که این حکومت یا هر حکومت دیگه به مردم برنگرده عدالت و برابری، تاکید میکنم عدالت و برابری حاکم نشه، افغانستان روز خوشی را نخواهد دید. حالا من یک تاکید همیشه بکنم، هیچ تفاوتی نمیکنه که عدالت از طرف امرالله صالح ندیده گرفته شود، از طرف اشرف غنی یا ملا هیبت الله. عدالت از برابری هم برابری است. او زمان هم ما صدا بلند کردیم، حال هم صدا بلند میکنیم. منطق ما می بود. ببخشید. تشکر. خب آقای خراسانی بیشتر گفتن که در افغانستان طوری است که چند طالب میآین و یک کار اشتباه انجام میتن، از این خاطر ما نمیتونیم تمام طالبان بد بگیم. در این مورد چی میگین؟ آیا واقعا زمانی که رهبران طالبان نتونن اعضای خود را کنترل بکنن، عاقبت این و حکومت به نظر شما چگونه خواهد بود؟ ببینین همین چند روز پیش شما شاهد بودین که یک دختر گرفتن، به این تجاوز کردن، به زور با این ازدواج کردن، فیلمش گرفتن، یعنی خودشان بریدن، خودشان دوختن. این دختر کی بود؟ نامش الهه بود. شما دیدین فریاد زد. مثل الهه با توجه به فرهنگ و سنت افغانستان صدها، دهها و صدهایش وجود داره که جرأت و شهامت الهه را نداره، به خاطر اینکه خانواده‌اش تحت فشار است که بیاین بگوین. شما یادتون است به خانه چندین دختر حمله کردن. آقای خراسانی خوب میفهمه که یک غلط توجیه غلط بعدی نمیشه، یک خیانت توجیه خیانت بعدی نمیشه. این که فرزند مثلا رفتن در دولت و مردم پنجشیر نه، دولت سیستم تصمیم گرفت برا که خود پشتون ها در اون نظام بودن، برا در جنوبی بمباران کنه، حالا یا بیان 20 سال بعد انتقام پولای مشروع نامشروع امرالله صالح را از مردم پنجشیر میگیرن. این منطق است که منطق شده نمیتونه. یا بران اندراب به زنای بیوه بگوین بیایی مجبور هستی با ما ازدواج کنی، با زنای بیوه بگریزن بیاین ایران یک تعدادش، همینطور از پنجشیر، همینطور از شمالی، از مناطق دیگر. من فکر میکنم که هیچ خیانت دلیل خیانت بعدی شده نمیتونه و هیچ جفای دلیل جفای بعدی شده نمیتونه. جنایات را یادآور شدین که اشخاص ملکی هم حتی امروز از طرف طالبان گفتین کشته میشن. خب به نظر شما راه حل چیست؟ چطور امکانش هست که جلوی این همه جنایات گرفته شود؟ من فکر نکنم کدام امکان جز ایستادگی برای مردم پنجشیر و مردم اندراب یا مردم مثلا تخار و روزگار وجودی خود کسایی که در بدنی همین رژیم هستن وجود داشته باشه. برای ازی که چیزی که ما میبینیم به هیچ سنخیتی، به هیچ که نه به قوانین اسلامی داره، نه به قوانین بین المللی داره، نه این روندی که وجود داره به هیچ عنوان. شما ببینید تا حال مثلا نشان بدن 5 تا فیلم 10 تا فیلم که یک نفر در عصر حاضر سر یک سنگ ششته باشه، حکم تیرباران 20 نفر 30 نفر را داده باشه و باز پخش کرده باشه. این آقای خراسانی هم میفهمه که یک چیزی را آدم با سواد است، میفهمه که یک چیزی را به نام حجب خبری و تهدید خبری میگن. طالبا به دنبال از این که مردم با رعب و وحشت بترسونن و بگوین اگه دیگه تمامت حتی اگه تسلیم هم شود ما مردی بارانتون میگیریم. به نظرتون این کارشون باید ایجاد ترس در مردم میشه که مردم به مقاومت نپیوندن و یا اینکه شاید حتی خشمشون بیشتر بسازن که حتی برن در کنار جبهه مقاومت ایستاد شوند؟ ببینید من خدمت شما عرض کنم که اصلا افغانستان تنها کشوری نیست که این رقمی اشغال شده. شما برگردیم بلاروس همینطور بوده، نمیفهم در وقتش نازی ها اوکراین گرفتن. همین 2 تا کتاب از به نام با آقای خراسانی هم توصیه میکنم بخونه، به نام کتاب سیاه و سفید کشورهای اشغال شده.
بناهن اینمی تو یک دفعه هجوم میارن میگیرن، ولی باز آهسته آهسته دولت در سایه جور میشه، گروه های مقاومت در سایه جور میشه. هیچ او هیتلر با همون کشفشش، با همون قدر تانک و توپ فلکس که تا امروز در شهر میگرده تولید کرده، صنعت هیتلر هنوز به عنوان موتر استفاده میشه، اون نتونست مردم در لهستان سرکوب کنه. حالا خود هنوز نیرو است، هنوز مردم است، در تخار است، در اندراب است، در پنجشیر است. منتها ما امیدوار هستم که هر کسی که در جای است به بیداری و آگاهی برسه و بداند در افغانستان چی میگذره. آقای سیاپور، شما همیشه از مردم یاد میکنین، ولی فکر نمیکنین مردم که امروز در فقر به سر میبرن، حتی گرده های خود را میفروشن، اولادای خود را میفروشن تا اینکه یک وقت نان خود به دست بیارن، اسلحه در دست ندارن، صرف با بیل و کلنگ، چطور بتونن در مقابل طالبانی که تمام تجهیزات نظامی پیشرفته در دستشان است مبارزه کنن؟ در مقاومت استالینگراد آدم میخورد است و میخوردن 32 میلیون 21 میلیون نفر تا چند روز کشته شد، ولی روزی بود که مردم هیتلر را با تمام وسایل نظامی شکست دادن. این یک حقیقت است. این که چند نفر در پنجشیر بله استبداد کردن، باعث شدن مردم خود ما حق ما خورده شود، حکومت اشرف غنی رای مردم نادیده بگیره. این چند نفر آمدن دکانداری کردن یک دلیل و توجیه نمیشه که باز یک گروه دیگه بیاین مردم بزنن، مردم بکشن، نمیفهمم بزن مردم اهانت کنن، به مردم اهانت کنن، خبرنگار ببرن. او هم مشخصا از یک قوم و از یک زبان. تشکر از شما. آقای خراسانی، از شما میخوایم بپرسم که خب شما هم میدونین که جنگ در میان جبهه مقاومت و طالبان وجود داره. راه حل در چگونه امکانش هست که به این جنگ خاتمه بخشید؟ البته باید بگوییم که آقای شفق سیاه‌پوش دوست ما قضاوت‌های غیر عادلانه میکنه. ما تذکر دادیم که در پنجشیر هیچ گپ حرف و سخنی نیست. یا میتونن پرسان کنن، صادقانه پرسان کنن از قوم و قریه و قصبات و مناطق خود که مردم در یک فضای آرام زندگی میکنن. جنگ و یا عملیات تصفیه‌ای در ساحات آرزو و مغاره هایی است که بغاوتگران در او مخفی هستند. بالای مردم پنجشیر، در کاپیسا، پروان، کابل هیچ گونه کدام ظلم و ستم یا کدام نسل کشی وجود ندارد و کسی این حق بر کسی نمیده و نظام امارت اسلامی، بزرگان امارت اسلامی که پیشتر آقای شفق سیاه‌پوش تمکین کردند بر بزرگان امارت اسلامی که اینها میگن سواد یا زیر ندارند. شما ببینید هر کدام از بزرگان امارت اسلامی هر کدامش به مقام شیخ و به مقام مفتی و امثال هم علمای هستند که از تمام دین و ارشادات الهی و سنت نبوی و فقه و قوانین و مقررات و مذهب امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه اینها آگاهی دارند و اینها هر کدامش یک مدرسه دینی دارند که به هزارها عالم و مولا و مولایی در جامعه تقدیم کردن به خاطر اصلاح نظام و در رساندن دین الله به مردم. ولی این کتمان حقایق خودش یک جفای بزرگی است که من نمیفهمم که آقای شفق سیاه‌پوش چرا این حقایق کتمان میکنن و تمرین میکنن. نسل کشی که و پرسش از آقای شفق سیاه‌پوش داریم در زمان ما چیز ما را بیشتر میشناسه. ما تو یک تفنگک خود سر شانه ما بود و در برابر حکومت اشرف غنی سر خم نکردیم، ولو که یک فرد یا 10 فرد یا 100 فرد در برابرش جنگیدیم. دونمو شب رستاخیزم که همگی فرار کردن خودش میدانه به شمول خب نمیگیم که کی ها فرار کردن. ما 11 ساعت ما در برابر حکومت اشرف غنی جنگیدیم، چند شهید دادیم و همیشه ما می آمدیم با تفنگ خود. چرا امی آقای احمد مسعود و امرالله خبیث و امی 4 تا امی احمد ضیای مفسد و دیگرانش امی کسانی که مونده و غلامی کردن، بردگی کردن، چشم کنار چشم آقای غنی رسید بودن که یک تبسم کنه سودشان یک چند با پول کثیف بتشان مقام حساب باز بلن بی‌حیایی کنن و بیادر معیشی خود کنن. چرا در وقت در برابر کفر و الحاد، در برابر امریکا، در برابر اشغال اینها جنگ نکردن، جهاد نکردن، مقاومت خود در اون وقتی که من مسئول نهضت اسلامی مقاومت بودم، خود آقای شفق سیاه‌پوش میفهمد مسئول نهضت اسلامی مقاومت بودم. در اون زمانی که من مقاومت میگفتم در برابر یک حکومت کفری، ما پکولم دست بود، ما که ریش داشتیم. امی کسایی که حال مقاومت میگن دو از ریش و از پکول شرم میکشیدن، از پرچم اونمو پرچم شرم میکشیدن. امی آقای رنگستانی در حضور داشت آقای امیر آریانی که یک دوست ما بود ما رو مهمان کرد در شهرک آریا، برای ما گفت در موجودیت
امریکا تو صدای مقاومت و مبارزات مسلحانه رو نگیر که امریکا تبعید میکنه. کسی که از امریکا بترسه وقتی که امریکا شکست خود باز اینها خواستن علی مقاومت، چرا در او آزادی نخواستین؟ چرا در برابر کفر و الحاد نخواستین؟ خداوند به عظمتش میگه الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت. اینها خود او وقت با طاغوت با امریکا و با استعمار غلامی کردن، بردگی کردن، چیزی که جنایت و رذالت در دستشان آمد کردن. ببخشید فساد بود. نظام الفحشا و بی‌حیایی و غیر اینمی جنایت بود، دیگر هیچ خدمتی نکردن. ولی امروز که نظام امارت اسلامی آمده، نظام اسلامی آمده، شما ببینید میگه که تعصب قومی. لوی درستیز قوای مسلح امارت اسلامی از کجاست؟ فارس فصیح الدین مجاهدی از بدخشان وزیر تو شما دلتان از باز ما احمد ضیا را بیاریم که مو کارهای فسادی خود بکنه، امو امرالله خلیز بیاریم که چیزی که جوان پنجشیری از خود آقای شفق سیاپوش میگه دزد و بیادر اختطافی و قاتل و جنایت. آقای خراسانی بسیار زیاد ببخشید، اما اگر ما خواستهای جبهه مقاومت امروز بشنویم، اونا میگن که اونا خواستار برگزاری یک انتخابات هستن، میخواین مردم سالاری را، میخواین مردم انتخاب بکنن و در کل اونا هم یک حکومت اسلامی میخواین، ولی باز هم میگوین که باید به حقوق بشر باید توجه شود. بفرمایید. مردم حقوق بشر کاملا مراعات است، هیچ گونه ظلم و جنایتی نیست. آقای شفق سیاپوش مرا میشناسه، ما آدم چاپلوس متملق نیستیم، ما با احترام برای اینها داریم. خاطر ما اینیم 4 تا مفسد دنبوراباز دیگه هست که شما ببینید حزب قوای مرکز یک دنبوراباز دوزه که حال قهرمان عتل و چیز شده براشا و اونم تو وزیر شطور که 24 ساعت با از معذرت ما معذرت میخوایم بچه بازی میکرد. امی آقای شفق سیاپوش میشناسه، می رگستانی رزنش شیرشوی نمیگیره، این آمده این آل دعوای رهبری میکنه. یا آقای احمد مسعود، سخنهای خود آقای شفق سیاپوش نیست در مورد آقای احمد مسعود که چی میگن؟ بیاین که از حقیقت که نگذاریم. او برادر در عیش و نوش خود در لندن و در دیگه جای است، بچه مردم غریب بیادر بچه پنجشیری استفاده میکنه، در $200 اعظمو کشته شده هاش حقش میخورم. من میدونم نداره این چیزیش هستم که ما افسوسی میخوریم که برادر جوان پنجشیری چرا کشته میشه، چرا برادر نمیاد در اینمی یک نظام اسلامی یک پرچم محمد رسول الله خدمت کنه. برادر پنجشیری خدا در وزارت دفاع رهبری امارت اسلامی بیا اونجا خدمت کنه، زیر حکومت پرچم حکومت استبدادی فاشisتی آقای غنی رفتی غلامی و بردگی کردی، در زیر نظام پرچم مبارک محمد رسول الله چی شرم است، چی ننگ است که برادر شما کلتون بغاوت کردید. هر کسی که بغاوت کنن ما به نص قرآن. آقای خراسانی شما میگین که حقوق بشر در افغانستان مد نظر گرفته بشه، پس این کسانی که تظاهرات میکنن در افغانستان، حتی زنان شب از خانه هایشان دستگیر میشن و در زندان برده میشن، کجای از حقوق بشر است؟ همین زنان همین یک دختر ما چند تا را میرم میشناسم، هم یکیش پریانی و یکیش تو همین نامش آقای شفق سیاپوش میمال و نامش یادم رفته کلشون به دستور استخبارات خارجی به دستور چیز بگیرن یک پروژه رو بندازن، یک سرصدای ناحق بندازن. خواهان چی هستن؟ خواهان بی‌حیایی هستن، خواهان برهنگی هستن. اجازه نیست برادر تو خوش باشی خفه باشی، شریعت اسلام برای تطبیق میشه. ما پیشتر برای شما تذکر دادیم حقوقی که در قوانین و مقررات اسلامی در نظام امارت اسلامی برای بانوها اینها برایشون قائل هستند در هیچ نظامی نیستند. خود در نظام حکومت اشرف غنی از آنها با احترام بر جایگاه مقام و والایی که مادر دارن، با مقام والایی که همسر دارن، با مقام والایی که خواهر در اسلام برای با اون جایها در نظام اشرف غنی با احترام به شما و تمام خواهرها و مادرها در نظام اشرف غنی از اینها با استفاده از اعلانات تجارتی شامپو و کریم دندان و امثال هم استفاده میکنه. همین از جایگاه حقوق زن، همین است که بی حیایی یک زن با برهنه به حقوق زن. جهان سپاس. آقای سیاپوش، شما حرفای آقای خراسانی را شنیدین، شما چی گفتنی دارین در این موردی که اینا اشاره کردن به اونا؟ مهمترین بخش صحبت‌های آقای خراسانی در ارتباط حق انتخاب در صدر اسلام بود. آقای خراسانی، اگر اردوی ما یا حداقل بخش بزرگ مردم افغانستان اهل تسنن هستند، خودتان میدانین که در صدر اسلام یک اتفاقی از به نام غدیر خم و در اونجا بحث انتخاب برگزار میشه و بر اساس بسیاری روایات میان حضرت علی و حضرت ابوبکر است که با انتخاب مردم و شورایی که است و الا باید حضرت علی در اونجا به جای حضرت ابوبکر انتخاب میشد، ولی اجازه دادن که مردم حق انتخاب داشته باشند. پسی که مطلق نگاه کنیم بگویم مردم حق انتخاب ندارن، چنین چیزی حداقل در اسلام حنفی نیست. چیزی که من خواندم، حالا اگر دوستا خواندن او رو من نمیدونم. این یک مسئله پس شما
پس شما جبهه مقاومت برحق می‌بینید که امروز میگن که مبارزه بشر مد نظر گرفته نمیشن؟ من مبارزه مردم افغانستان، مبارزه مخصوصا قوم تاجیک در برابر استبداد برحق میدانم. بله، فرزندای تاجیک که در مخصوصا سنگرها مبارزه پنجشیر، چون امروز سربازان پنجشیر، مبارزه اندراب، مبارزه خوست فرنگ، مبارزه تخار، اینی یک گپ روشن است. ما خو شف نداریم. یک مورد در ارتباطی دوست ما فرمودند به ارتباط احمد مسعود آقای خراسانی، خودت میدانی، خدا میدانم ما هیچ ارتباطی با می جمع نداشتیم و ندارم، واقعا ندارم. بنابراین من منتقد هستم. بله، هر کسی که استبداد کنه، امروز هم نوشتم همین روز شما باز به فیسبوک من مراجعه کنین خانم محترم، دقیقاً این روز پنجشیر، دقیقاً همین روزگار پنجشیر، دقیقاً همین نسل کشی مردم پنجشیر، غصب مردم. حالا شما ببینید همین خانه‌های مردم از جنوبی مردم میارن، از خواجه بهاءالدین مردم به جای میکنن، باز میگنی گپا نیست. دقیقاً همین روزا ما پنجشیر 6/2016 نوشتیم، یک عالم دو خوردیم، گفتیم که آقا همین خود کرزی طالب است، طالب پرور است. بعداً اسنادش سیگار کشید که در یک قلم 250 میلیون دلار در لوگر به طالبان داده بود. ولی من در همون مطلب فیسبوکم یک تعداد زیاد من دعوا زدن که تو به ضد وحدت ملی سی. امروز خوشبختانه اون مطلب اومد، اون مطلب ما با مردم فرستادم، گفتم مو به مو اجرا شده. در ارتباط بحث مبارزه علیه بی‌عدالتی، ما باز میگم که یکی چند نفر در یک منطقه بیاین دزدی کنن، چپاول کنن، بخورن، این دلیل نمیشه که حق کل مردم نادیده گرفته شود. یک مورد در ارتباط بحث رستاخیز و ما با آقای خراسانی در یک تظاهرات نبودیم، در چندین بودیم، در انجمن خراسانیان هم بود همراه ما. یعنی اینطور نیست که ما هم دیگر نشناسیم، خوب صحیح هم میشناسیم. در ارتباطی که گفتن با ما کسی نبود، آقای خراسانی با ما و شما تقریبا حدود 10 روز آقای کی بودم اونجا همکاری ما کرد، نه همین آقای احمد ضیا. باز از دوام بعد بر دلیلی که جمعیتی ها گفتن شیعایی، باز خسرو خیلش بودن یا همین خسرو گورش آقای صلاح الدین بود، باز در رستاخیز دیگر نامدن. ما و شما در میدان خداروسی ماندیم. اون مسئله چی شد؟ نه مسئله روزها آخر ما و شما و یک آخر دیگه با آقای خراسانی بود. آقای خراسانی، هر جایی که ما و شما بودیم تظاهرات کردیم. خوشبختانه اگه فیلم خودت نداری من دارم. بنابراین من نه سخنگوی احمد هستم نه سخنگوی امرالله، او ما گپ مردم سرباز درد مردم پنجشیر میگم. خودت هم فردا ظلم کنی آقا خراسانی. ما از تو هم میگم اگر من ظلم کردم تو هم از من. تشکر بسیار زیاد. آقای خراسانی، از شما میخوایم بپرسیم، شما قبلا گفتین که در پنجشیر همه چیز نرمال است، وضعیت خیلی خوب است. شما چرا پنجشیر ترک کردین؟ خب نظر به چیز ما گاهی هر کس دلش خواست. ما تعداد بیشتر وقت ما در پنجشیر بودیم، فعلا در کابل هستیم. امیال مجاهدین ما در قرارگاه پنجشیر ما هست، ما پنجشیر میریم و بیاییم. چی مشکل است؟ چرا ترک کردین؟ چرا در پنجشیر نیستین و از اونجا در کنار مجاهدین خود نمی جنگین؟ ولی آدم آمد ما خانه پدری ما در کابل است. آمدیم چند روز سیاحت به اینجا به کابل. همیشه ما در پنجشیر بودیم و در پنجشیر میریم، در پنجشیر میباشیم، در همه سراسر کشور ما میریم. این چی مشکل است؟ کی گفته آیا شما از زبان ما شنیدید که ما پنجشیر ترک کردیم؟ بله، و منبع بر ما گفتم که شما پنجشیر ترک کردین. خب اگر شما میگین سر به مدت اون منابع خواهر روز نشته میکنم این دنبور بازا که اله اسیر گرفتیم اله باید کرد و ما باز نشته میکشته شد و این چیز شد. موارد حرفای پوچ بیهوده است. خب شما از وظیفه‌تان برکنار شدین، درست؟ چون از طالبان انتقاد کردین، ولی شما قبلا گفتین که امروز وضعیت همه چیز خوب است و مردم میتونن مشکلات خودم شاید به نظر شما حتما بتونن رعایت بکنن، ولی شمایی که خدمت به طالبان کردین و در صورت انتقاد حتی برکنار شدین، چطور بتونن مردم ملکی به خود اجازه را بدن، جرأت بدن که در مقابل طالبان حرف بزنن؟ خب در وظایفی که ما چند روز مامور نظام بودیم، ما وظیفه خود صادقانه انجام دادیم، برای مردم خدمت کردیم و لحظه هم ما مجاهد امارت اسلامی هستیم. ما خدمت میکنیم برای مردم، از حق مظلوم دفاع میکنیم، در برابر ظالم و بغاوتگر هر کسی بدکشی کنه ما ایستادگی میکنیم. این یک اصل است در یک هر حکومت و نظام که یک کسی که چند روز خود چوکی پدری ما نیست که ما همیشه در اونجا باشیم.
لزوم دید مقامات امارت اسلامی از چند روزی بودیم و نیستیم و شاید باشیم مشارکت باشیم چیز مشکلات. تشکر بسیار زیاد. تشکر. خب آینده جنگ در پنجشیر شما چگونه می‌بینین؟ آینده جنگی که در پنجشیر اینطور که مردم فکر میکنه و نگرانی داشته باشه تشویش داشته باشه یه صادقانه میگه ما کنم جبهه قوی را در برابر مجاهدین امارت اسلامی نمیبینیم. اونها رو ما بارها چالش دادیم و شما دیدید رهبری امارت اسلامی از خودگذری استفاده کردن و صبر کردن، تحمل کردن، شورای علما را گفتن، شورای مجاهدین گفتن، برای والی پنجشیر گفتن، برای مسئولین گفتن که برای از اینها بفهمانید که خدا به دست خود به هلاکت نندازه ولا تلقوا بیدیکم الی التهلکه. خدا به دست خود به هلاکت نندازید. این حرکت و بغاوت شما به نفعتان نیست. شما توان ایستادگی را نمیتونید. من همیشه یارم دنبوله باز خطاب میکنم اون ببینید از اون صوفی شعایب شروع تا دیگه و دیگه کلش دنبوله باز هستن. اینها توان ایستادگی را ندارن. اینها خود قربانی میشن، خود به هلاکت میرسانن و نصیحت ما هم بر از اینها است که اینها بیان به صلح و صلح و خیر. شما که در روز آقای خراسانی شما میگین بسیار زیاد ببخشین شما یادآور همیشه حرف میزنین که جبهه مقاومت قوی نیست. حتی بارها گفتین تنها صرف 100 نفر در جبهه امروز شاید بجنگند، ولی فکر نمیکنین که طالبان چرا هزاران سرباز روان میکنن تا در مقابل طالبان چطور هزاران سرباز روان میکنن تا در مقابل جبهه مقاومت بجنگن؟ آیا 100 نفر جبهه مقاومت واقعا قدر قوی است یا اینکه گسترش یافته در این چند ماه اخیر؟ نه خیر کی امی آمار کی دقیق تر برای شما در یکی از اینترویوهایتان در تلویزیون یک گفتین که چند ماه قبل که در جبهه مقاومت حتی شاید 100 نفر هم نجنگد، ولی و همیان هم گفتین که جبهه مقاومت قوی نیست ولی طالبان هزاران عساکر سربازان خود روان کردن. این جبهه در کجا است که فعلا هم یالو بجنگن و دنبالشون که بره اون مغاره ها گیرشان میکنه کجا از اون سزای اعمالشون میرسه. یک چند فرد در هر جایی که یک جبهه نیست، یک کلام جبهه منظمی در برابر نظام امارت اسلامی نیست. یک چند نفری است که یک تجارت نامشروعی را به راه انداختن و بر از اینها $100 و $200 میدن اونجا پادارانشان با میلیون ها دلار از استخبارات کشورهای اجنبی بعدش میارن. یک تجارت نامشروع از اینها ترحم کنن. ما برای از اینمو احمد مسعود و برای امرالله خبیث و برای از اینمو دیگران میگم که از خدا بترسن، از جوان پنجشیر از احساساتشان استفاده سو نکنن. بهتر از یک تجارت دیگر را پیش بگیرن ولی مردم پنجشیر دل بسوزن. مردم پنجشیر بیشتر از این آواره و بیچاره نسازن. بیشتر از این مردم پنجشیر با یک لقمه نان تمام مردم ما مشکلات اقتصادی که وجود دارد بگذارن مردم به زندگی خود به دهقانی خود برای یک چیز خود آرام زندگی دردسر با مردم ایجاد نکنن. در غیر از اون هر چیزی که اینها بغاوت کنن اینها سرکوب میشن. تشکر آقای خراسانی. آقای سیاپور به عنوان پرسش اخیر، آقای خراسانی گفتند که جبهه مقاومت قوی نیست و آنهایی که مبارزه میکنن صرف جان خود را از دست میدن و سرکوب میشن. در این مورد شما چی میگین و آینده جنگ در پنجشیر چگونه میبینین؟ یکی از کسایی را که آقای خراسانی و خیالم دوست داشت اگه یادم باشه عمر مختار بود که در برابر فاشیسم موسولینی میجنگید. وقتی نیروهای موسولینی می آمدن اون تعدادشان کم بود، با اسب بود، اونا تانک داشتن، اینا مجبور بشدن عقب نشینی کنن و تا آخر هم عمر مختار جنگید. بنابراین هیچ وقتی به قول امام حسین تعداد اندک دلیل بر ناحق بودن نیست. این از امام حسین پرسیده بودن که یک عالم یزیدی حاکم است و در یک گوشه گفته بود دلیل نمیشه. تعداد اندک ما دلیل بر ناحق بودن ما نیست، حقیقت کم است. یک مورد در ارتباط اینکه اینا فرمودن در اون مورد اون مردمای که دوشنبه هستن اون مردم خودشون جوابشون بدن با ما هیچ قطعا ربطی نداره، ما وکیل و وصی کسی هم نیستم. اما همین ظلم که امروز در خواجه بهاءالدین میشه به من میشه، به من تاجیک میشه. همین ظلم که امروز در کابل میشه به من میشه. همین ظلم که چند روز پیش در پنجشیر به بستگان خود ما شد که رفته بودن آب باز کنن به درخت‌ها، اونا را گرفتن تا 1 بجه شب نگاه کردن، بسیار زدن، توهین و تحقیر کردن. همین ظلم به ما میشه. هم زمانی که اشرف غنی بود ظلم به این مردم پنجشیر شد. این کسایی را که اینا نام میبرن دلیل بدبختی بودن. هم امروز که طالب آمده به نام اسلام باز این مردم پنجشیر در همین سه گوشه قرار گرفتن و هم آقای خراسانی دفاع میکنن. دیگه شده نمیتونه که ما یک ظلم با ظلم دیگه توجیه کنیم بگیم خب حالا در اینجا چون یک آدمی تو آینده آقای
سیاپوش پرسش من بود که آینده رو شما چگونه میبینین؟ آیا شما میگین کسی که سرکوب آینده موسولینی چی شد؟ آینده موسولینی چی شد؟ آینده عمر مختار چی شد؟ یعنی فکر میکنین کسی که سرکوب میشه و طالب است؟ مبارزه بر حق مردم ما تجلی پیدا میکنه، گسترش پیدا میکنه. این یک حقیقت است. ما دوستدار هر کسی را دعوت میکنم به عدالت و اعتدال و برابری، از اینی مرز خارج نشدن. ما اگر این لحظه ما کسی بودیم که علیه کپیتولاسیون، علیه همون پیمان ننگین با آمریکا که دولت افغانستان امضا کرد و همین تیکه‌دارای پنجشیر فریاد میزدن و آیت و حدیث میخواندن که ما امیر امضا کنیم. ما کسی بودیم، جمعی بودیم، آقای خراسانی میفهمه که مخالف امضا کردن همین پیمان بودیم. همین پیمان که صبغت الله مجددی یخن خود پارا میکرد، همین سیاف و امثالش خود پارا میکردن. ما یک گروهی بودیم که استاد شدیم گفتیم همین غلط است، این قانون کاپیتولاسیون است و یک سرباز آمریکایی هر چی بخواد افغانستان بکنه کسی چیزشون کردن نمیتونه. و در روز محشر اجازه بدین در روز آخر هم اینا فرار میکنن. خودش هم خود آقای خراسانی میدونن که ما در مقابل او هم بودیم، در مقابلی هم هستیم، ولی ما همین لحظه اگه بفهمیم که ما همین برم کابل، همین برم کابل، همین ما را نمیگیرن، با خدا که ساعت معطل کنن. یعنی یا آزاد الله هم میگن مردم رفتن اول خدا باز کنه، گرفتن دورن توصیه به شب زدن، اوگارش کردن. یک آدم زخمی را که یک زمان امرالله خان هم زده بود توهین تحقیرش کرد. یعنی پس یک چیز شد. تشکر بسیار زیاد آقای سیاپوش. بینندگان عزیز، برنامه در همینجا به پایان میرسه. تا دیدار بعد، خدا نگهدار.